يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ای فرزندان آدم، هرگاه پیامبرانی از خود شما به نزدتان بیایند که آیات مرا برای شما بخوانند، از آنان پیروی کنید. پس هر کس که پرهیزکاری کند و اعمال خود را اصلاح کند، نه بیمی بر آنان است و نه اندوهگین شوند. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. و کسانی که آیات ما را تکذیب کنند و در برابر آن گردن کشی و تکبر ورزند، آنان اهل دوزخند و جاودانه در آن خواهند ماند.